در دل هر قاب از طبیعت داستانی نهفته است که تنها از نگاه یک عکاس و فیلمبردار میشه اونو زنده کرد. تو این ویدیو قراره آشنا بشیم با شخصی که از پشت لنز دوربینش زیبایی‌های پنهان طبیعت رو به ما نشون میده و حتی تصور ما رو از تصویری که بارها دیدیم میتونه تغییر بده. یک هنرمند و عکاس طبیعت و سفر که قصه طبیعت رو روایت میکنه. امروز میزبان فردی هستیم که با دوربینش و نگاه خلاقش رازهای طبیعت رو به نمایش میگذاره و ما رو به یک سفر بصری فوق‌العاده میبره. کسی که ماجراجویی چاشنی سفرهاش هست و امروز قراره بیشتر با هنر و فعالیتش آشنا بشیم. جناب آقای عرفان قربانی. درود بر شما آقا. سلام. خیلی خوش اومدید. خوب هستید؟ ممنون از دعوتتون. زنده باشید. همین ابتدای گفتگو میخوام یه معرفی از خودتون داشته باشید برای مخاطبین عزیز، این که اصلا پیشینه تحصیلی و کاری شما چی هست؟ چی شد اصلا وارد عرصه سفر و عکاسی و فیلمبرداری از طبیعت شدید و الان اینجا عمان چیکار میکنید؟ راستش این داستان یه ذره طولانیه و برمیگرده به بچگی. سنمون که کمتر بود، اکثر تابستونا به شمال غرب کشور و شهرهای آذری زبان سفر میکردیم، خصوصا اردبیل، و این باعث میشد که خیلی علاقه به سفر توی من ایجاد بشه و خیلی دوست داشتم که اون طبیعتی که توی اون روستا بود، توی اون پهنه‌ای که ما هر دفعه میرفتیم میدیدیم، دوست داشتم برم بیشتر و بیشتر اینا رو ببینم. ولی به خاطر سن کممون این امکان نبود. بله. و نمیشد که به ما اعتماد بکنن و بذارن که دورتر. ولی این علاقه‌مندی ایجاد شد در ولی شما. این علاقه‌مندی ایجاد شد. بزرگتر که شدم بعد از دانشگاه به رشته کوهنوردی علاقه‌مند شدم و توی ایران تقریبا 8 سال کوهنوردی کردم به صورت نیمه حرفه‌ای تا حدودی و کلاس‌های فدراسیون کوهنوردی رو دنبال می‌کردم و شروع کردیم به سفر کردن. توی ایران که بودم بیشتر توی حوزه فروش فعال بودم و فروش انواع اقسام کالاها رو تجربه کردم. چه جالب. شما رشته دانشگاهیتون بعد چی بوده؟ رشته دانشگاهیم هیچ ارتباطی بهش نداره. رشته دانشگاهیم نرم افزار بوده. کامپیوتر و فروش و بعد سفر، ارتباط اینا ولی الان که دارم از دور یه ذره بهشون نگاه می‌کنم می‌بینم که هر کدومشون به من یه سری درس‌ها دادن که اینا میتونن توی یک پکیج به هم دیگه کمک بکنن و توی یک دورنما اینا الان برای من قابل معنیه. بله. و همین که گذشتشو با یک سری از دوستان ما یک شرکتی تأسیس کردیم که نیازمند تولید محتوا و عکاسی و فیلمبرداری بودش و به خاطر همین با دوربین و فیلمبرداری و جزئیات تصویر و نورپردازی آشنا شدیم. البته سابقه عکاسی من از وقتی که یادم میاد با گوشی یا با هر دوربینی که در دسترس بودش فیلمبرداری میکردم و فکر میکنم این آن فریمینگ و این آن کادربندی و کامپوزیشن یه ذره توی خونه استعدادش داشتید دیگه. بله. البته اونو باید دیگه بقیه قضاوت بکنه. قطعاً همینطور هست. و خب شما چند سال سفر کردین تو ایران؟ این مدتی که حالا هم عکاسی و فیلمبرداری میکردین و هم با دوستانتون به سفر میرفتید چقدر طول کشید؟ اگه بخوام یه بازه زمانی اشاره بکنم فکر می‌کنم حدود 8 سال. این 8 سال شامل همون تایمی بودش که کلاس‌های فدراسیون کوهنوردی، سفرهایی که داخل ایران به استان‌های مختلف بنا به کار، بنا به تفریح انجام میشد. ولی توی عمان قبل از اینکه واردش بشی اصلا چطور شد عمان اومدید و اینجا فعالیتتون رو ادامه دادید؟ چطور شد عمان اومدم؟ راستش این قضیه برمیگرده به دعوت یکی از دوستان که الان عمان نیستن، الان خودشون کانادا، و ایشون از من دعوت کردن که برای سفر به عمان بیام و یعنی یک سفر توریستی همراه همدیگه اینجا داشته باشیم. و بعد از این 2 هفته من عمانو بهش علاقه‌مند شدم و برگشتم ایران و از کارم استعفا دادم. و همکارم و مدیرای شرکت به من میگفتش که ممکنه تو شکست بخوری، نمیدونی چه برنامه‌ای داری، ولی ته دلم یه چیزی میگفتش یه سری اتفاقات خوب قرار برای من بیفته و یک پروژه سینمایی به من پیشنهاد شد که به عنوان دستیار فیلمبردار به مدت 6 ماه توی عمان بودم. و بعد از اینکه اون پروژه تموم شد با یک شرکت طبیعتگردی و ادونچری و ماجراجویی آشنا شدم به اسم هوساک ادونچر
و الان به مدت 2 سال و تقریبا داره 3 سال میشه که به عنوان فیلمبردار و تولید کننده محتوا بیشتر از 90% سفرها همراهشون هستم. خیلی هم عالی، خیلی خوب بود، مرسی. اما بریم سراغ کانال یوتیوبتون. من با آقای قربانی از طریق همین کانال یوتیوب آشنا شدم و خیلی هم فوق‌العاده است. کانالی که دارید و ویدیوهایی که میگیرید، تصاویر و فیلم‌هایی که دارید واقعا جذاب و قشنگ هستن. یه مقدار از این برامون بگید که اصلا چی شد کانال یوتیوب تأسیس کردین و مخاطب وقتی وارد کانال شما میشه قراره که چه تجربه‌ای رو کسب بکنه. من حالا وقتی ویدیوها رو که میبینم خیلی هم هیجان دارن، خیلی هم واقعا جذاب و گیرا هستن، ولی میخوام اصلا چی شد که به فکر تأسیس این کانال یوتیوب افتادید؟ کانال یوتیوب از اینجا شروع شد. خیلی به این فکر می‌کردم این امکانی که در اختیار من هست که زیاد سفر برم. خیلی از هموطنای من هستن که توی عمانن و خیلی‌ها هستن که کوهنورد بودن و به چیزایی که من علاقه دارم اونها هم علاقه دارن. حالا به هر دلیلی شرایطشو ندارن، وقتشو ندارن، به هر دلیلی نمیتونن سفر برن. ولی من میتونم این روزها و این ثانیه‌هایی که دارم تجربه میکنم و با اونا به اشتراک بذارم. از پشت مانیتور لپتاپشون یا از پشت تلویزیونشون توی خونه. و بیشتر میخواستم که فقط اینجوری نباشه که یک استوری، یک پست از ویدیو از سفر من ببینن و بگن که عرفان چه جایی رفته، چقدر خوشگله. دوست داشتم اون حس رو با اینها هم به اشتراک بذارم و اون لذتی که من بردم و اونا رو هم شریک بکنم. و حتی چالش ها. به هر دلیلی اگه من سقوط بکنم این من نگه می‌داره. You ready? Yeah. Irfan? Yeah. When you go over the edge, عزیز داره جدی میشه. Yeah, I'm okay. Yeah, all good. الان دقیقاً بالای 120 مترم. We can do it faster. تناب دقیقاً رفته اون پایین. 120 متر. من ویدیوهاتون که نگاه می‌کردم، ویدیوهای اولیه خب بیشتر حالا اون تصاویر بود و اون فیلم هایی که از مناظر دارید و بعد ویدیوهای اخیر شما همراه با روایت میشه و مستندگونه میشه و انگار یه مقدار بیشتر حالت معرفی پیدا میکنه. مقدار در مورد این ویدیوهاتون و روند پیدایش این ویدیوهاتون رو برای ما بفرمایید. من خودم فکر میکنم این روند تغییر محتواها به خاطر این بودش که خب خیلی زمان طول کشید، چون من کانالم حدوداً 2 سال پیش شروع کردم ولی یک گپ 1 ساله داشتم به خاطر اینکه خیلی داشتم روی این موضوع فکر میکردم که کانالو من چطور پیش ببرم، به خاطر اینکه خب توی شرکتی دارم کار میکنم که اکثر مخاطبا، اکثر کسایی که با ما سفر میان اکثرا انگلیسی زبانن یا زبان اولی که باهاش صحبت میکنن انگلیسی. بله. ولی از اون طرف داشتم به اینا فکر میکردم اون آن زبان مادری که زبان فارسی هم هستش که خیلی تاثیرگذارتره و خیلی هستن که از من خیلی خوش زبونتر و روایتگرای بهتری هستن، ولی ترجیح دادم با همون زبونی که باهاش بزرگ شدم و ازش یاد گرفتم اینا رو تعریف بکنم. البته که اکثر ویدیوها زیرنویس انگلیسی دارن و همه میتونن نگاهشون بکنن و ازشون لذت ببرن. اولش تصمیمی نبود که روایتگونه باشه. الان هم تصمیم بر این نیستش که توی ویدیوها ما چیزی رو قضاوت بکنیم. سعی میکنم همه چیز مستند باشه. مثلا اینکه این دره چقدر زیباست موضوع من نخواهد بود. پهنای این دره چقدر، حال و هواش چجوریه و اینکه معمولا در فصل‌های مختلف چجوری بهش دسترسی پیدا میکنه قضاوت با مخاطبه. من فقط اطلاعات میدم. خیلی عالی. ویدیوهای شما حداقل نگاه من 1 نفر رو نسبت به طبیعت عمان واقعا عوض کرده. حالا بیشتر راجع بهش صحبت میکنیم که یه چالش هم داریم راجع به بحث طبیعت عمان، اما میخوام در بین این همه ویدیوهایی که ضبط کردین یا سفرهایی که داشتین بدونم سخت ترین تجربه سفرتون کدوم بوده؟ یا حالا سر ضبط بودین یا خودتون سفر رفتین؟ بزرگترین چالشی که باهاش مواجه شدین تو این سفرها کدوم بوده؟ اول اینو بگم که من خیلی رزومه قوی توی گم شدن دارم و به تعداد خیلی زیاد من توی کوهستان، توی برف، توی جنگل و سنم کمتر بود توی تاکسی، مترو، اتوبوس گم شدم. همین پدرتون نمیذاشت سفر برید. و به خاطر همین اصلا از گم شدن نمیترسم و خیلی گم شدم توی کوهستان، توی شرایط مختلف، شرایط آب و هوایی مختلف، توی زمستون و برف و یکی از خطرناکتریناش بهمن سال
فکر می‌کنم 92 بودش که بهمن دارآباد بهش میگفتن. خدا رو شکر من با یکی از دوستان بودم و اتفاقی برای ما نیفتاد، ولی خب تلویزیون تصویر ما رو نشون داد به عنوان بازماندگان بهمن دارآباد. و بعد از اینکه برگشتم خونه، مادرم بعد از اینکه میگم شبکه خبر تصویر ما رو نشون داد، مادرم از روی من یه دونه کلاه طوفان داشتم و یکی کلاهی که فقط شما چشماتون دیده میشه، از روی چشما مادرم تشخیص داده بود که منم و کوله منو به مدت 1 ماه گرفت عجب. به خاطر اینکه زمستون تموم بشه. بعد کوله منو بهم داد. خطرناکه مسافه واقعا کوهنوردی در اینجور توی رنکینگ ورزش‌های خطرناک پاراگلایدر یا همین چتربازی، کوهنوردی چندین مرتبه از اونم خطرناک‌تره. بله. به خاطر اینکه شما با پارامترهای متفاوتی مثل آب، هوا، فیزیک خودتون و شرایط مختلف، وایلد لایف، حیات وحش بله. و همه اینا پارامترهایی هستن که شما رو میتونن به انتهای مسیر یا انتهای زندگی به 2 تا گزینه هستن برسونن. سلامت. ولی با همه اینا به هر حال سفر شیرینه و از انتهای هر برنامه شما یه چیزی یاد میگیریم، با حتی اگر برنامه یکسان باشه و توی اون سفر قبلا بودی. ولی راجع به عمان هم این اتفاق افتاد. ویدیوهاتون هم میدیدم خیلی چالشی بود، مثلا از کوه میرفتین بالا، دره، وادی. بله. کدومش از همه پرخطر؟ پرخطرتر که فکر می‌کنم یکی از هیجان انگیزتریناش همین ویدئویی بودش که با شبکه CNN رکورد کرده بودیم. یه گودال بزرگی بودش که من سر بزنم ویدیو رو ببینم. توی این ویدیو ما از یک حلقه طناب آویزون شده بودیم که ارتفاع، یعنی اون جایی که باید آپسلینگ انجام میدادیم و فرود انجام میدادیم 150 متر بود. یعنی نفری که در انتهای اون طناب قرار گرفته بود به اندازه یک نقطه دقیقاً روی کاغذ دیده میشد و میگم چون همه چیز سیفه، ولی اون لحظه که شما دارین پایین نگاه میکنین میگین 1% اگه اینا سیف نباشه چی؟ و همون لحظه شما باید فیلم بگیریم و اینا رو روایت بکنین. خیلی استرس‌زا بود. حالا جدا از اون یه بارم توی کوهستان توی یکی از سفرهای دانش آموزی گم شدم. یک دانش آموزی، یک تیم دانش آموزی. خودتون به تنهایی گم شده بودین؟ یک تیم بودش که من از تیم جدا شدم و به این اتکا کردم که اگر فاصله افتاد میتونم با درون پرواز بکنم. فاصله افتاد و با درون پرواز کردم و اینقدر شرایط آب و هوایی بد بود و درون نمیتونست روی هوا بمونه و من افتادم دنبال درون رو بگیرم و متوجه شدم که 40 دقیقه گذشته و حتی جهت‌ها رو هم نمیدونستم و بعد از 5 ساعت من تونستم به اون نقطه‌ای که باید برسم، ولی از بیراه و در و جایی که فقط پلنگا میتونن برن. عجب، چه ماجراجویی زیادی داریم. پس خودتون چجوری به این سفرها آماده میکنین؟ سفرهای به این حد ماجراجویانه. و من میدیدم ویدیوهاتون رو، مثلا میرفتید چند روز یه جایی، حالا برای خودتون غذا درست میکردید، ماهیگیری میکردید. بله. و سفرها سختن. معمولا توی طبیعت یه سری قانونی هستش که شما باید بهش احترام بذارین، اینکه شما خودتون رو باید با شرایط وفق بدین و توی همه این سفرها من یک جزئی و یک بخشی از مسئولیت پذیری یاد میگیرم که شما هر چیزی که توی سفر نیاز دارین رو باید پیش بینیشو توی شهر کرده باشین، توی خونه کرده باشین. همون آب ساده یا همون یک لقمه نون یا ساندویچی که با خودتون همراه میخواین ببرین و اونو باید تمام چیزاشو پیش بینیشو توی خونه کرده باشین. آمادگی جسمانی که به هر حال چیزی که 100% نیاز شما باید تمرین داشته باشین و اون تکنیکایی که نیازه، اون دیوایس سخت افزاری که نیازه ریشارژ شده باشه، فکر ظرفیت فیلم برداریشتون باشین. بله. و فیلم برداری تو طبیعت یه ذره چالشش بیشتر از چیزایی که به نظر میاد. دقیقاً، حتما همینطوره. و میدونید مهمترینش چیه؟ علاقه‌مندی. من فکر می‌کنم واقعا این علاقه است که آدم‌ها رو میکشونه سمت طبیعت و باعث میشه که بتونن با اون طبیعت سازگار بشن. یه سوالی که برای مطرح بود توی ویدیوهاتون می‌دیدم، با مردم صحبت می‌کردین، گفتگو می‌کردین، حتی با عمانی‌ها، خصوصا در ارتباط با این کشور. می‌خوام بدونم که برخورد محلی‌ها، افرادی که می‌رفتین، حالا شهرشون، روستاشون، محلشون، با شما به چه صورت بود، به خصوص با ایرانی‌ها؟ فکر می‌کنم رفتار عمانی‌ها با ایرانی‌ها رفتار خیلی خاصیه، به خاطر اینکه اون عقبه تاریخی که ما با هم دیگه داریم، به خاطر اون شرایط سختی که ایران و عمان توی یک برهه‌ای از زمان کنار هم بودن. خدا رو شکر مردمی هستن که از یاد نبردن و به خاطر همین خیلی به قول اینجایی فرندلی هستن و خیلی دوستانه با ما برخورد میکنن و همین که وقتی میبینن ایرانیین
با روی باد. البته که عمانی‌ها با همه خوبن، یک نسخه خیلی آرومی از مردم کشورهای عربی هستن، ولی عمانی‌ها به شدت فرندلی، به شدت با آغوش گرم با همه برخورد میکنن. چه بسا ما که کشور همسایه‌شون هستیم از سالیان گذشته با هم دیگه روابط خوبی داشتیم و تا امروز و امیدوارم این شرایط همیشه ادامه پیدا کنه. امیدوارم. اما از بین همه ویدیوهایی که تو کانال یوتیوبتون تا به الان هست، میخوام بدونم شما کدوم رو بیشتر از همه دوست داشتید؟ کدوم سفرتون و کدوم خاطره؟ یه سبکی از ویدیوها هستش که من امیدوارم یک روزی تایمم اونقدر خالی بشه که بتونم بیشتر تمرکزمو بذارم روی این سبک ویدیو. بهش میگن بوشکرافت، یعنی شما تمام نیازهای خودتون برطرف میکنید. و یک ویدیو من رکورد کردم توی ایران، فکر میکنم حدود 2 سال پیش، توی همون ارتفاعات شمال غرب ایران، و به هر کسی که نشون میدم، میخوام کانالمو نشون بدم و پرزنت بکنم ایران، اونجا رو نشونش میدم. و به خیلی از همکارام، خب به هر حال خیلیاشون جهانگردن، خیلیاشون عمانگردن، خیلیاشون طبیعتگردن، این ویدیو رو به هر کی نشون میدم، تنها سوالی که از من میپرسه میگه کیه و کی بریم. اون تایمی که رکورد کردی کی بوده و کی میتونیم بریم اونجا رو بازدید کنیم. بهشون میگم که شبیه کجاست، میگه شبیه آلپه، شبیه جایی که ما توی ویدیوها، توی فیلم‌ها از آلپ دیدیم. و به بقیه بیننده هم پیشنهاد میکنم که ویدیو رو ببینن. آره حتما میذاریم جالب بیننده های عزیز هم ببینن. چقدر خوب. میدونید واقعا ایران جاهایی رو داره که خیلی ها ندیدن و نمیشناسن. همینطور عمان من راجع به عمانم خیلی صحبت دارم، چون اینجا هم همینطوره. یعنی از من به شخصه بپرسید میگم خب طبیعت عمان بندرخیرانه، نه چیز خاصی نه، اصلا بندرخیران هم شاید جزو گزینه‌هام نباشه تازه، ولی واقعا محدوده. من فکر می‌کنم خود عمانی‌ها و حتی ایرانی‌ها و خیلی از ملیت‌ها شاید نمیشناسن، نمیدونن. حالا واقعا این سوال از شما دارم به عنوان شخصی که خیلی طبیعت عمان رو اون جوری که تو فضای مجازی میگن زیبا زیبا من زیبا نمیدونم، ولی تصورم با ویدیوهای شما خیلی عوض شد. برامون بگید که واقعا کجاها رو داره برای رفتن. قبلش یه توضیح راجع به توپولوژی عمان بدم. خب به خاطر اینکه اکثر کشورهایی که توی شبه جزیره عربستان قرار گرفتن ارتفاعشون از سطح دریا کمه و عمان به خاطر رشته کوه الحجر که از سمت دبی تا دهنه اقیانوس هند کشیده شده ارتفاع زیادی داره این رشته کوه و معمولاً جایی که محل جذب رطوبت از آسمون کوهستان‌ها هستن و عمان به خاطر داشتن این رشته کوه حجم آب شیرین زیادی از آسمون دریافت میکنه و همین باعث میشه که آب و هواش نسبت به بقیه کشورهای جنوب خلیج فارس تغییر بکنه و به خاطر همین تنوع زیادی توی طبیعت دارن و اینا مستلزم اینه که شما یک ذره از حاشیه دریای عمان فاصله بگیرید و به قلب کشور سفر بکنید و اکثر این فعالیت‌ها توی رشته کوه الحجرن. اگر از مسقط به جنوب عمان سفر بکنید، بعد از حدود 200 کیلومتر شما تقریبا وارد این رشته کوه‌ها میشین و اکثر برنامه‌های دره‌نوردی، کوهنوردی، پهنه‌نوردی و غارنوردی رو شما میتونید اونجا پیدا بکنید. توی سلاله جنوب عمان رشته کوه‌های ظفار هم دارن که درست چسبیده به یمن. سلاله دقیقاً. و یک جنگل موقتی اونجا شکل میگیره در طول 4 ماه که ما الان تقریباً توی سپتامبر هستیم، تقریبا آخر فصل خریف بهش میگن و دلیل شکلگیریش هم اینه که توی فصلی که بقیه دنیا گرمه، کشورهایی که توی تبت هستن افزایش دما باعث میشه این یخچال‌های قطبی ذوب بشن و ذوب شدنشون باعث میشه اینا تبخیر بشن و این بخارات از طریق اقیانوس هند به جنوب هدایت میشن و تنها کوهستانی که توی مسیرشونه ارتفاعات ظفار توی جنوب عمانه و این رطوبت‌ها به این کوهستان‌ها برخورد می‌کنن و به صورت موقتی یک پوشش گیاهی و سرسبزی رو برای حدوداً 3 ماه تا 4 ماه ایجاد می‌کنن و بعد از اینکه اون منبع رطوبت‌ها متوقف میشن و دوباره دمای هوا توی هیمالیا کاهش پیدا می‌کنه و تقریبا فصل خریف تموم. خیلی عالی. پس اینه که میگن اونجا فصل خریف تو این تقریبا از اوایل تیره تا اواخر شهر سپتامبر تموم میشه دیگه. بله.
و به خاطر این بهش میگن فصل خریف فصل. برای من جالب بود چون من خودم نرفتم ولی دوستانی که رفتن خیلی خیلی تعریف میکنن، فوق العاده. شما هم یه ویدیو دارین حالا؟ ویدیو از سلاله دارم، فکر میکنم تا 2 هفته دیگه دوباره یه سفر جدیده که انشالله ویدیوشو ولی منتشر. ویدئویی که شما گذاشتین من دیدم توی کانالتون تو فصل خریف بوده یا اواخر؟ ابتدای خریف چون ما خیلی اون سرسبزی همیشگی رو نداشت. بله دقیقاً. من پیشنهاد خودم اینه که توی خود خریف یه چالشی توی خریف هستش، حشرات. هر جا که شما سرسبزی زیاد باشه و شرایط زیست مهیا باشه حشرات هم هستن. ولی ما معمولا سفرهایی که داشتیم قبل از خریف بوده یا بعد از خریف بوده. خریف زیباییشو داره، چالشاش هم داره و شلوغیش هم داره، به خاطر اینکه توی تایم تعطیلی مدارسه و اون ویدئویی که توی کانال من دیدین اون برای قبل از خریف بود. به خاطر همین هیچ کسی رو نمیدیدین و شهر و کوهستان کاملا خلوت. تو این فصل خود عمانیان خودشون خیلی سفر میرن. بله. حیات وحشش چجوری عمان به غیر از شتر؟ آره یا نه؟ حیات وحش خیلی غنی داره و به خصوص توی منطقه ظفار حیات وحش خیلی غنی داره، مثل پلنگ عمان عجب. و گرگ عربی و یک حیوانی که اینجا خیلی به وفور یافت میشه و اصلا شما باور نمی‌کنید، بهش میگن اجیپشن ولچر یا کرکس مصری. یک پرنده خیلی بزرگیه که گاهن ممکنه شما اینو با لکلک هم اشتباه بگیرید یا با عقاب. و کدوم مناطق اینجا بیشتر هستن؟ اکثرا توی کوهستانایی که توی کوهستانای الحجر هستن، توی کوهستانای الحجر غربی تا کوهستان الحجر شرقی و حتی اینا توی سطح دریاهای آزاد هم زندگی میکنن. اگه شما به سمت شرق حرکت بکنی بعد از شهر سور، دقیقاً توی شهر سور اصلا کلاغی وجود نداره. اینا همه کرکسن، یعنی کرکسایی هستن که اینقدر ارتفاع دارن و شما میتونید با گوشی قشنگ راحت بهشون برین غذا بدین و غزال دارن، آهو دارن، دلفین دارن، لاک‌پشت دارن و میگم وایلد لایف غنی دارن بر اساس اون انتظاری که ما از یک کشور عربی داریم ولی خیلی بیشتر از اون چیزیه که ما فکر میکنیم. خیلی عالی. خب به عنوان کسی که شما خیلی از جاهای عمان دیدید، سفر کردید و تجربه دارید، ما میخوایم بیام تفریح. اولا که کدوم فصل بهترین فصل برای اومدن به عمان و کجاها بریم، کجاها رو پیشنهاد میدید، کدوم لوکیشن ها رو خودتون اصلا بیشتر دوست دارید مورد علاقتون؟ قطعا شما وقتی میخواین از اینجا بازدید بکنید حداقلش برای شما اینه که جای شبیه به بهار ایران باشه دیگه. گرمتر از اون که برای ما آزاردهنده است بخواد به عنوان ایران. زمان سفر همون فصل بهار تو ایران. فصل بهاره و بهار عمان زمستونه شده و به خاطر اینکه بقیه ایام خیلی گرمه و تنها چارش اینه که شما فقط فعالیتاتون توی کوهستان ها باشه. خاطر همین من فقط زمستون رو پیشنهاد میکنم و بر حسب اینکه شما به چی علاقه دارین سفرهای مختلفی میتونین داشته باشین. از دره‌نوردی که علل خصوص دره‌نوردی توی اون فصل یه ذره سخته به خاطر اینکه شما باید تجهیزات و وتسوت همراهتون داشته باشین به خاطر اینکه آب سردتره. ولی پهنه‌نوردی هستش، غارنوردی های ورد کلاس اینجا هستش، یعنی غارهایی هستش که شما میتونید ساعت‌ها توش پیمایش انجام بدین. چه جالب. و خودم لوکیشن مورد علاقه‌ام توی عمان جبل اختره و جبل اختر تو زبان عربی به معنای کوهستان سبزه. و اون سبزی که ما ازش انتظار داریم نیستش، سبزی در قیاس با خود عمانه و به خاطر همین یک سری پوشش گیاهی غیر متمرکز هستش. مثلا توی فاصله هر 10-20 متر یه دونه درخت هستش که فکر میکنم درخت کاج یا ارس باشن اکثرشون و همیشه سبزن. و اکثر مواقع شما به این شهر سفر بکنید چون شهر توی ارتفاع قرار گرفته بارون رو میبینید علل خصوص توی زمستون و خیلی شبیه به مثلا پوشش گیاهی زاگرس یا شمال غرب یا همون منطقه‌ای که من اصالتا ازش هستم. درسته. و گل‌های محمدیه که یک مسیر پیمایشی هستش توی جبل اختر بهش میگن 3 villages یعنی 3 روستا. اسمشون دقیقاً خاطرم نیست، العین و روستای دوم و روستای سوم که شما در امتداد این روستاها که حرکت میکنید از دل بافت قدیمی روستا کوچه باغ‌های قدیمی و همچنین باغ‌های گل رز رد میشین که توی فصل شما میتونید هم بچینین و همین که از اون محصولاتش بعد زمستون سرد نیست؟ بخوایم بریم جبل اختر چون همین جوریش یه مقدار اختلاف دمایی داره با مسقط.
اختلاف دما داره، معمولا 10 درجه توی فصلهای سردتر اختلاف دماش هم بیشتر هستش، ولی معمولا سرمایی که اینجا ما انتظار داریم و شما با یه دونه سویشرت یا یه کاپشن شما از پسش میتونید بر بیارید. ولی خیلی خوبه که هم سایت‌های خیلی خوبی هم داره که خانواده‌ها میتونن برن اونجا و لذت ببرن. فوق‌العاده است. راجع به طبیعت عمان و لوکیشن های مختلفش صحبت کردیم، ولی سوالی که الان ذهن منو مشغول کرد، یه وقتی هست افرادی هستن که از ایران میان سفر میان عمان و میخوان جاهایی رو ببینن، یه پیشنهادایی برای اون عزیزان داشته باشید. و یه وقتی هست خب من ساکن عمانم، دوست دارم جاهای مختلفش رو ببینم، یه مقدار ماجراجویانه تر با این قضیه برخورد بکنم. فکر می‌کنم 2 تا پیشنهاد مجزا برای این افراد داشته باشیم که اگر من به عنوان مسافر میام به عمان کجاها برم، و اگر من ساکن عمانم و دوست دارم که جاهای دورتری برم یا لوکیشن های خیلی خاص‌تری رو ببینم، چه پیشنهادایی براشون دارید؟ منم قبلا به همچین موضوعی فکر کرده بودم. معمولا توریست‌ها ترجیح میدن بازه متنوعی از لوکیشن ها رو ببینن تا اینکه یک سفر طولانی داشته باشن. و یک ویدئویی ساختم به اسم مسقط کجا بریم که توی این ویدیو به 10 لوکیشن نزدیک به مسقط اشاره کردم. یه سری فعالیت‌ها داخل خود شهر مسقط بود و یه سری از تفرجگاه‌هایی که نزدیک به مسقط بود، از جمله وادی دقیقا، بندر خیران یا جزیره دیمانیات، که اینا اکثرشون رو شما میتونید توی سفرهای نصف روزه انجام بدین. برای توریستایی که توی عمان هستن و قصد ندارن که بیشتر از 1 هفته بمونن و خب به هر حال نمیشه کل روزشون هم توی سفر بگذرونن و نیاز دارن که رینیو کنن و انرژی بگیرن برای روز آینده، معمولا لوکیشن های هایلایت بازار مطرح هستش، مسجد سلطان قابوس هستش، اپرا هاوس هستش و اکثر کل شهر مسقط هم که شهر ساحلیه و از سیب تا قرم تمام ساحل و هستن، میتونن اینا رو بازدید بکنن. اگر سعیشون اینه که یک تستی از طبیعتش هم داشته باشن، میتونن تا بندر خیران برن، نه وقت بیشتری بذارن تا وادی دقیقا برن. تا وادی شاب و وادی تیوی 2 تا دره هستن که به موازات همدیگه حدوداً 1 ساعت باید به سمت شرق حرکت بکنید. برای توریست‌ها معمولا پیشنهاد میشه. ولی برای کسایی که عمان هستن، تمام پهنه کوهستان الحجر میتونه منتظرشون باشه و کلی دره نوردی، آفرود و توی لوکیشن های جذاب، کمپ هایی که باور نمیکنن حتی یه همچین ویو هایی توی عمان هستش، از جمله کوهستان جبل شمس، جبل اختر و جبل هات. و یه نکته هم راجع به جبل هات بگم، هر کی اسمشو میشنوه فکر میکنه که به معنای کوهستان گرمه و فقط این یه اسمه و اصلا گرم نیست. یعنی شما توی تابستون هم برید، کوهستان سردیه و شما میتونید اونجا هم کمپ بکنید یا برید بازدید بکنید. و از بین این کوهستانایی که توی عمان هستن، جبل شمس و جبل اختر شما نیاز دارین که با ماشین 4 wheel drive به اونجا برین، ولی جبل هاتو میتونید با ماشین‌های معمولی هم برین. و اگر فرصت بیشتری داشتین به قلب عمان، صحراهاش یا بیشتر کویرش کویر وهیبا داشتین، از کویر وهیبا توی جنوب کوهستان الحجر شرقی قرار گرفته و اگر فرصت بیشتری بود 1100 کیلومتر اون طرفتر سلاله منتظر. آره خیلی ممنونم. راجع به خنکی کوهستان گفتین، یه چیزی یادم تو ویدیوهاتون دیدم گفته بودین دریاچه، خیلی یه دریاچه‌ای بود یا یه حوضچه‌ای بود که یه وادی بود، فکر می‌کنم شما رفتید، گفتین خیلی خنکه. من خدایی هر جا رفتم چرا آباش گرمه اینجا؟ بستگی به فصلش داره و ارتفاعی که توی اون وادی هستش و همچنین یه سری از دره‌ها هستن که پهنای زیادی ندارن، به خاطر اینکه این دره‌ها از طریق سیلاب ایجاد شده و عمق دره زیاده و به خاطر این کروی که دهنه دیوارهای دره داره معمولاً تابش مستقیم آفتاب نداره و همین باعث میشه خب آفتاب هم نباشه اون آب خنک قطعاً در طول روز و توی فصل اشتباه باعث میشه یخ هم بدونین که کجا بری دیگه، این مهمه. خیلی ممنونم. شما اینقدر که سفر رفتین، با طبیعت اخت هستین، فکر میکنید این سفر رفتن و در طبیعت بودن چه تأثیراتی واقعا روی انسان ها میتونه داشته باشه، روی روحیه‌شون داشته باشه؟ راستش توی مدل زندگی امروزی ما به خاطر اینکه خواه ناخواه توی یه سری از مسائل درگیر میشیم و به خاطر این سرعت زندگی امروزی
مجبوریم که خیلی از چیزها رو همزمان با همدیگه مدیریت بکنیم و گاهن اینا از توان ما خارج میشه و باعث میشه که یک خستگی سراغ ما بیاد. خود سفر هم خستگی داره ولی فقط خستگی فیزیکیه و تمام اون ناملایماتی که توی ذهن ما شکل گرفته همه رو پاک میکنه و به نوعی من سفر رو یک ریستارت میدونم و خیلی مرسومه که خیلیا مدیتیشن و تراپی انجام میدن و من ترجیح میدم که خودم تراپیست خودم باشم و سفر برم. چقدر خوب. طبیعت این احساس رو طبیعت تراپیست من. خیلی هم عالی. اینجا چادری که من دیشب توش خوابیدم. با کفش هیچ موقع داخل چادر نیایید. پامون اینجوری نگه می‌داریم به خاطر اینکه باد شدید پیش بینی کردیم و اینکه قراره که چادرامون رو ستاپ شده رها بکنیم. بچه‌های تیم آشپزی اونجا هستن. معمولا اینجوری که صبحونه رو توی کمپ می‌خوریم، روزهایی که اکتیویتی داریم. دوباره برگردیم سر کانال یوتیوبتون. میخوام بیشتر از هدفتون از ساخت ویدیوها بگید و اینکه دوست دارید از طریق این ویدیوها چه احساسی رو، چه پیامی رو منتقل بکنید به مخاطبان. راستش یکی از دلایل اصلی که من کانال یوتیوبمو شروع کردم، قبلا اشاره کردم، این بودش که این حس جذابی که توی سفر دارم و به بقیه منتقل بکنم و اونا هم توی این حس شریک باشن. و دلیل بعدیش اینه که من خودم یکی از هدف‌ها مستندسازی توی آینده و به نوعی کانال یوتیوب یک پروژه های کوچیک هستش که من بتونم به توانایی هام، به نقاط قوت و ضعفم پی ببرم و در عین حال لوکیشن هایی که سفر میکنیم و به کامیونیتی ایرانی، به مردم ایران که توی عمان دارن زندگی میکنن و بنا به مشغله کاری و بنا به شرایط کاری که دارن فرصت نمیکنن. مردم ایران مردمی هستند که با طبیعت عجین بودن و دوست دارن سفر بکنن به خاطر اینکه توی کشور 4 فصل بزرگ شدن و این رو هم یک فرصت دیدم که این کانال میتونه این لوکیشن ها رو به مردم ایران که ساکن عمان هستن معرفی بکنه. بله و خواه ناخواه این تاثیر گذاشته ها، من جمله خودم. خدا رو شکر. نظرم راجع به طبیعت عمان عوض شد. اثر کار میکنه. آره حتما. خب این از کانال یوتیوبتون، اما میخوام از رویای بزرگتون در حوزه فیلمسازی و سفر برام بگید. فکر کنم توی سوال جوابش هم بودش. من رویای بزرگم فیلمسازیه و خیلی به فیلمسازی مستند علاقه دارم. کانال یوتیوب یک تمرینیه برای من که به اون روز به اینجا برسم. ساختن فیلم با کمپانی های بزرگ یا شبکه های بزرگ مثل نتفلیکس یا مثل نشنال جیوگرافیک که هستش و خیلی ترجیح میدم تو این سفرها و این مستندها و این برنامه ها رو توی لوکیشن هایی بسازم که قبلا کمتر دست خوردن، مثلا قطب جنوب یا مثلا جزیره هایی که قبلا کسی اونجا نبوده یا مثلا لوکیشن هایی که کمتر شناخته شدن و به نوعی به عنوان میگم خیلی سخته که الان توی زمین یه جایی شما پیدا بکنید که کمتر کسی اونجا بوده باشه، ولی آرزو عیب نیست. من آرزو میکنم حتما انشالله، حتما امیدوارم که همینطور در مسیر موفقیت خودتون بدرخشید. ممنونم. اما یه توصیه هم میخوام داشته باشید برای اونهایی که طبیعتگرد هستن، به خصوص توی عمان، چه نکاتی رو رعایت بکنن، حواسشون به چه چیزایی باشه؟ آیا توصیه خاصی هست به این عزیزان بخواید داشته باشید؟ فعالیت‌های طبیعتگردی علل خصوص فرهنگ‌سازی که فدراسیون کوهنوردی ایران و سازمان محیط زیست ایران انجام داده خیلی گسترده‌تر و قدیمی‌تر از عمان بوده به خاطر خب عقبه تاریخی که این فعالیت‌ها توی ایران داشته، ولی توصیه می‌کنم طبیعتگردا همون چیزایی که میدونن، همون بدیهیات رو توی عمان هم رعایت بکنن، به طبیعت احترام بذارن و خیلی منطقیه. اگر شما یه لوکیشنی رو میرین و زیباست و ازش لذت میبرین، برای خودتونم که شده، برای اینکه سری بعد اینجا میاین همینقدر زیبا و دلنشین باشه، لطفاً زیبا ترکش کنید همونجوری که زیبا اومدین. خب شاید خیلی‌ها باشن علاقه‌مند باشن در این حوزه فعالیت شما کار بکنن، عکاسی کنن، فیلم برداری کنن، سفر برن، تو طبیعت باشن. چه توصیه‌ای به اونها دارید و اینکه از کجا باید شروع بکنن بعد از اینکه اجازه کسب شد از خانواده که برن سفر؟ راستش این نقطه‌ای که الان من هستم یک سر مسیر مستقیمی نبوده که به اینجا رسیدم، ولی توصیه که میتونم داشته باشم اینه که توصیه من توی همین بستری که قرار این ویدیو منتشر بشه، یوتیوب رو من به عنوان یک دانشگاه رایگان و نامحدود میدونم. راجع به هر چیزی که علاقه دارن میتونن توی یوتیوب ویدیو پیدا بکنن و سطح اطلاعاتشون رو بالا ببرن. ولی اگر به حوزه فیلمسازی و مستند توی طبیعت علاقه دارن، اگر توی ایران هستن، من حتما بهشون پیشنهاد میدم کلاسای آموزشی فدراسیون و در حد کوهپیمایی، کوهنوردی، نه در حد مربیگری، برن تا با بدیهیات کوهستان و زندگی توی کوهستان آشنا بشن
و اگر به فیلمسازی علاقه دارن کلاس‌های آنلاین فیلمسازی هستش، کار با دوربین رو یاد بگیرن و اینکه شروع کنن عکس گرفتن، شروع کنن فیلم برداری کردن، به خاطر اینکه همیشه همواره یه چیزی هستش که ما یاد بگیریم، ارتقا بدیم، لول خودمون رو ببریم بالاتر. ولی اینکه اگر وایستیم به اون حد، به اون کیفیتی که برسیم، کمالگرا نباشین و اتفاقات رو رقم بزنین، حتی اگر بی‌کیفیت باشه. قطعاً ویدیوهایی که من ساختم پارسال از نظر فنی، از نظر نور، از نظر صدا کیفیت کمتری داشتن، ولی خب این هم جزئی از سفر دیگه، این هم سفر ارتقاء شخصی ما دیگه که ما باید یک نگاهی به گذشته هم داشته باشیم و همه اینا داره ثبت میشه. من اینجا بودم، الان اینجام، امیدوارم فردا اینجا باشم. دقیقاً تجربه و یادگیری تو مسیره که اتفاق میفته برای و نگران قضاوت هیچ کی هم نباشین و تمرکزتون از روی آدما بردارین و روی اهدافتون بذارین. خیلی عالی. خیلی ممنونم آقای قربانی، استفاده کردیم، گفتگوی خیلی خوب و مفیدی بود و مطمئنم که مخاطبین عزیز هم استفاده کردن از صحبت‌های شما، از تجارب شما. و سر بزنید دیگه، سر بزنید به کانال ما آقای قربانی، حالا کانالشون هست، حتما رجوع بکنید، سابسکرایب بکنید و ببینید ویدیوهای جذاب و گیراشون. اگه نکته پایانی هست بفرمایید برای مخاطب. خیلی ممنونم، خیلی خوشحال شدم که تو این گفتگو همراه شما بودم و تنها آرزویی که براتون دارم اینه که سفر برید. ممنونم، امیدوارم سخت نگیریم دیگه. نه سخت نگیرید، راحت برید، جای نزدیک برید، بعد ارتقاش بدید. از شما مخاطبین عزیزم خیلی ممنونم که همراه ما بودید تا این لحظه، اما همچنان همراهی بکنید ما رو در کانال های هانیز دایریز و عرفان ادونچر. ممنونم.